احسان اشراقی مردی بود از همین مردم، تنها یک پدر، کارمند بانکی ساده که هر روز صبح با نان تازه و بوسه‌ای بر پیشانی دخترکش راهی کار میشد. در تجاوز وحشیانه و بیرحمانه رژیم صهیونیستی به مناطق مسکونی تهران، موشکی درست وسط زندگیشان فرود آمد. احسان و دخترش نه بمب اتم داشتند، نه تهدیدی برای هیچ کس. فقط پدر و دختری بودند که جرمشان زندگی کردن بود. اما حتی نفس کشیدنشان هم برای رژیمی که از کودک می‌هراسد، برای رژیمی که کشتن کودکان برایش سرگرمی است، غیر قابل تحمل بود. حالا سنگ قبرشان کنار هم است. روی سنگ دخترک نوشتند: دخترک 9 ساله‌ای که قربانی شد بیان که بداند چرا.